شوند. این برنامه وظیفه است و ما امروز باز هم با یک وظیفه نو در خدمت شما. امروز آمدیم در گلسازی و می رو می‌بینیم که چی کارها را در یک روز در گلسازی انجام می‌دهیم. سلام خوب هستین؟ شما بخیر؟ زنده باشین. ما بدیم که امروز هم با شما یک روز افغان داشتیم و هر کاری که شما میکنین ما من حیث یک شاگرد در کنار شما میباشم و با ما بگیم که امروز قرار است چیکار. یک گلدست تازه دارید برای شب، یک کت سنگازله دارید، یک دیکور استیج دارید، شبرک کوی داریم اینجا پنج شد میشونیم گل میبونیم، سبت خینه داریم، یک دانه کلان شاید دو نفر، یک بلنگو همین است. سوال از کدام کار شروع میکنید؟ اول دیگه در فنجانی است، گلدستش از پسان بسته میکنیم، دیگر بسته میکنیم، فکشون میشه دیگر میشه. اول کار استیج شروع میکنیم. درست است. پس ما آماده هستم که همراه شما کار کنم. شما آماده هستید؟ درست است. پس بریم بخیر شروع میکنیم. درست؟ خب بعد از وسایل گرفتیم که بریم بخیر طرف هتل و استیج گل بزنیم. دیگه ما رو همراهی کنید. داخل هتل و اینجا هم استیج است. قرار است ما استیج رو جور کنیم، گل بزنیم و باز نتیجه کار به شما نشان میدیم. و ما هم دیگه ما کار ببینیم که فقط توجه باش که صحیحه. هر جای اول استیج یک پوش میکنیم. بخاطر که من بلد نیستم اول اینا رو کار میکنم که ما ببینم که از کجا باید شروع کنیم و آساستا باز من بخیر کوشش میکنم که ایوان کار کنم. اینجا به خاطر گله که گلدوی دراز دارید بالی سر روزدامات نهید. ساعتن سبز بود به خاطر که استعداد طبق معمول بسیار سبز ساخت میباشن. خیلی میکنیم به خاطر که یکان اندازه و ساق بالا نداشته باشن. فکر میکنم که اون چیز شده یکم گوره بکنیم، یکم گوره مطابقت بکنیم. اینا چاکش انتخاب میکنیم بسیجون روشه از لشن کنیم. استیج ماشین آماده دیگه بعد از سواتای خیلیشن داریم که بچینیم نکنیم. قرار است مقبل که اینجا گرفته شد اول شب خینه بخیرون برگزار میشه. دیگه کل چیز آماده است بیاین بخیر مقبل خوش باشون میشه. خب آماده شد تمام است کارش. بریم پایان ببینیم که در لیست که داشتیم کارهای دیگر هم بود شروع میکنیم کار را و ما رو میکنیم. خب قرار است که نام ما بریم گل دسته که فرمایش داده شده را آماده بسازیم. مثلا آنها گفتن که از این گلای تازه که دیگه هستن اما خوبترش دیگه رو بیاد که بخیر کارش رو کنیم. ما میگلم میگیرم و میریم بخیر دو کنه خرابی نکنیم. نیمت کن علیش خوب طرف نیم با گل دست خوب طرف ما من یک دونه مایک گرفتیم. این مایک گل دست تازه است نیم فکر از که یک اسپنج است که آبکش است. یک دونه گل روی میکنیم این و 24 ساعت دیگه این کل ما همین چیز میبونیم. خوش کنم میکنیم بخواد تمرین نسیج جان کمک یک دونه گل خوب بشه برای من مازی میکشیم بخواد نه خیلی یه شو بکنم؟ یک برداشتم
ببینید دوره اول گلدستی ما پوره شد نه؟ باید از 3 دوره باشه و وسط ولی شد اکرام گذاشت. بله یک انگول کار میکنیم به این گلدست؟ بله یادی به خاطر که پیرون عروس یک فرمایش دارن سفید از بگراند سفید میشه گل سبز کنن در اولش تو نظر به فرمایش خود مشتری است. نظر به فرمایش مشتری فرمایش داده که تنها رنگ گل سرخ کار کنید. اگر فرمایش دیگه هم داده باشه باز میتونن که از دیگر رنگ هم استفاده میکنن. گلدستی ما تکمیل شد کار دارم این یک دونه جولی هسته خوری میزی میکن آخر رو بسته کنم و این هم گلدست که آماده ساختیم به خیلی این طرف فرمایشی که دارم این گل هم اضافه مانده این ما میزنیم سلام دیگه این میمانیم که مشتری بیاید تسلیمش میکنیم. خیلی به این دیزاین میکنیم که یک بار گل تازه بخیم میزنیم زیر فرمان این دیگه عرفه یک جک گیلاس که آماده ساختیم و مرخص شد گل تازه بسیار مخصوص ساخته. باشن تاریخ امروزی ماست گلدست ما آماده است و رنگ ساخته است. این یک دونه گلدستی که آماده کردیم بیشتر کالدون فرادار ما سیم تصمیمشان میکنیم درست؟ اینه این بکن آماده است؟ تصویر بسیار مکتب بسیار رنگ مقبول خوب شد. کالدون از اون کار ما یک تمام هستی فرمایشی باشیم اونجا میشن که دور پیش برده برنامه‌های وظیفه که تقدیم شما کرده. امروز ما نبودیم در گلفروشی شاگرد بودم. تقریبا زیاد کار انجام دادیم، استیج جور کردیم، گلدست عروس جور کردیم، شربت خودروی دیزاین کردیم، جور کردیم، کمک جمع‌کاری هم کردم و تا اینکه ما با برنامه دیگر در خدمت شما قرار میگیرم و یک وظیفه دیگر رو به شما معرفی میکنم و شما را برای یکتا بسپارم. فراموش نکنید که چنل یوتیوب ما را لایک و سابسکرایب کنید. نظریات و پیشنهاداتتان برای ما قابل قدر است. تا برنامه آینده خدا.